سلام دوستان نهایت گرامی، سعیدی هستم. امروز اومدم با معرفی یه اپ بسیار خوب، اپ جلایویز. جلایویز اپیه که خیلی مشهوره، چون اولین اپی بود که اومد کانال فارسی زبان و کانال ایرانی و افغانی رو به صورت لایف در اینترنت به اشتراک گذاشت و یک زمانی در گوشی‌ها، در تلویزیون و همه بود و رایگان بود. الان در گوشی اندروید نیست، در تلویزیون ها هست، باید اشتراک بخریم، یعنی هزینه داره برای استفاده کردنش، اما رو گوشی های آیفون کاملا رایگانه. من نصبش کردم، شما برید تو اپل استور نصبش کنید. من نصب کردم. کانال افغانی هست، این کانال طلوع. من تستش میکنم، یه پیام بازرگانی میاد، یه چند ثانیه است، باید منتظر بشیم. الان اینترنت من زیاد جالب نیست انگار که آیا میدانید که اپ جلایویز بر روی اکثر تلویزیون های هوشمند، اندروید باکس، اپل آخر مقصد بخیر آمده باشین، صحتمند آمده باشین. خب دوستا چیکار هستن؟ چیکار میکنن؟ شغل آزاد دارن؟ صداش کم شده. ای از الان میریم کانال بعدی که معرفی میکنم، ایران ورزشی رو که همه میدونن، کانال ورزشی ایران و این کانال پرشین اسپورت. این کانال تمام کانال فوتبالای رئال مادرید و بارسلونا رو لایو میذاره. من همیشه وقتی که سر کار هستم، وقت داشته باشم، فوتبال رئال رو از این طریق تماشا میکنم، یا بازی ها لیورپول یا من سیتی رو. این همه فوتبال خارجی رو لایو میذاره، فوتبال ایرانی میذاره. فوتبال ایرانی میتونید رو ورزش یا ورزش یا کانال 3 که الان من بازش میکنم تماشا کنید. این اپ جلایویز خیلی اپ خوبیه. خیلی از دوستان، بیشتر از دوستانی که با اینترنت سر کار دارن، این اپ رو میشناسن. اپ بسیار معروفیه و خواستم برای کسانی که گوشی آیفون دارن، از طریق آیفون میخوان فوتبال رو پخش مستقیم نگاه کنن، معرفی کنم. الان یه تبلیغ میاد، این تبلیغ تموم بشه. 4 3 2 1. الان برای من یه جینی داری من که آیفونم تصمیم اومد این خاطر برم رد میکنیم. این کانال 3. خب شما برید همه کانال رو امتحان کنید، کانال افغانی فضا، کانال تپش، کانال های ایرانی، پوکر تیوی، نمیدونم اشپورت چیه، اینو من تست نکردم، کانال ملی ایران، کانال ترکیه. الان خودتون برید ببینید دیگه. کانال جم، هر روزم جم اسپورت هم اومده، هر روزم کانالاش داره بیشتر میشه. قبلا که من استفاده میکردم فقط کانال 3 بود. من حدودا چند ساله دارم این استفاده میکنم. بعد برای یک از دوستان نصب کردم، گفت نجیب خیلی خوبه، چرا نمیذاره تو اینترنت؟ گفتم میذارم، اما گفتم خیلی از دوستان میدونن، خیلی از دوستان، کسانی که میدونن میشناسن این سایت و این اپو. خب اونایی که نمیشناسن اگه خواستن استفاده کنن، بعد میتونید این طریق راحت با ایر پلیر به تلویزیون وصل کنید. به این وسیله اسم تلویزیونتون این پایین میاد. الان من که این مال تلویزیونم اومده، شما که کلیک کنید یک کد 4 رقمی رو صفحه تلویزیون میاد، وارد میکنید و میتونید از طریق تلویزیون تماشا کنید و سرعتش هم خیلی بالا. خب چیز دیگه نمیمونه، برید تست کنید ببینید چطوره. واقعا هم هیچ گیری نداره. من فوتبال رو کامل بدون گیر میبینم. اینم افغان اینترنشنال، پی ام سی همه هست دیگه. خودتون برید تست کنید. فقط یادتون نره کانال ما رو دنبال کنید، به ما رویه بدید که ما بتونیم ویدیو بیشتری براتون آپلود کنیم بذاریم. دیگه امری نمیمونه. با یک جان سپاس از کامنت های خوبتون. اگه تونستم کامنتاتون رو میخونم و جواب میدم. شب خوش، خداحافظ.